रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे दरिया पानी, लुक छुप खेल है यारो, मैं डर डर के खेला हूँ. دخترم در مورد بلال و بچه ها خبر خوبی ندادی؟ امروز دستشو سوزونده، فردا بچه ها رو نسوزونه. بابا شما میخواستین چیزی به من بگین؟ آره دخترم، یه کورسوی امید به نظر میرسه، واسه همین منتظر اومدنت بودم. چه امیدی؟ همین امید که بلال و سارا رو با هم آشتی بدیم. یعنی این ممکنه؟ آره، چون هنوز طلاق کامل نگرفتن و 3-4 ماهی وقت دارن. منظور چیه بابا؟ بهت توضیح میدم دخترم. فقط باید به این فکر کنیم که چطور به سارا انگیزه بدیم. اگه به طریقی بتونم با سارا حرف بزنم و راضیش کنم، شاید هنوز فرصت باشه که به هم برسونیمشون. اگه نتونیم این کارو بکنیم دیگه هیچ کاری از دستمون بر نمیاد. نمیتونیم خودمونو ببخشیم. میخوام یه چیزی بگم. 3-4 ماه خیلی امتحان سختی ملیحه. نه تنها واسه ای سارا، بلکه برای همه ما. مامان واسه ما چرا؟ خب ما دوتا باید کاری بکنیم که دیگه به بلال فکر نکنه زرنگ جان. مامان من نمیخوام مداخله کنم. چرا نمیخوای مداخله کنی؟ تو خودتو از من جدا فرض کردی؟ من خودمو جدا فرض نمی کنم، ولی اینقدر با شما همکاری میکنم بابا همش منو دعوا میکنه. اونو ول کن. اگه به حرف اون گوش میدادی الان داشتی با شوهر جون دعوا میکردی. اون آدمیه که بیشتر از دختراش دلسوز داماداشه. اونو بی خیال شو. خب پس بگین باید چی کار کنم؟ ما هر لحظه باید کنار سارا باشیم و حواسمون بهش باشه. مراقب بابا تو افروزم باشیم. من که تنهایی نمیتونم این کار انجام بدم. مامان ما نمیتونیم چند روزی سارا رو به حال خودش بذاریم؟ عقلتو کجا گذاشتی دختر یه احمق؟ اون منحوس که الکی این روش واسه طلاق انتخاب نکرده. پسر دوباره میخواد که دخترمو به اون زندگی خفتبار برگردونه. میخواد بچه ها رو پیش خودش نگه داره که سارا برگرده. ولی من نمیذارم اینطوری بشه به هیچ وجه. واسه همین باید کنارش باشیم. فهمیدی؟ عقلتو پیدا کردی؟ آره مامان جان. یه ذره به خودت بیا. چارچشمی حواست باشه. متوجهی؟ کاملا مامان جان. حالا برو چایی بیار. چشم مامان. بابا هواپیمام کجاست؟ من چه میدونم؟ خب با من بیاین بگردین دیگه. پسر عزیزم همین دور و براست، خودت برو بگرد. بابا میگم نیست، من خیلی دنبالش گشتم. خب بعداً دنبالش میگردی، من دارم غذا درست میکنم، مگه نمیبینی؟ بابا چطوری میخواین غذا بپزید؟ دستتون که زخمیه. مجبورم بپزم وگه نه گرسنه نمیمونیم. خب منتظر مامان بمونید، اون که اومد غذا میپزه. مامانت الان نمیاد، تا کی منتظر بقیه باشیم؟ همینطوری بشینیم؟ تو هم باید یه چیزی یاد بگیری. نگاه کن. بابا شما گفته بودین مامان تا شب برمیگرده، ولی هنوز نیومده. نمیخوای بذاری کارامو انجام بدم؟ اصلا برو دنبال هواپیمات. این چه بچه‌ایه؟ سارا بابا شمایی؟ دخترم میخوایم چند لحظه کنارت بشینیم.
از کی تا حالا شما اجازه میگیرین؟ بفرمایید. سلام علیکم داداش. علیکم السلام. حالا دیگه باید واسه یه اجاره بیام دم در خونت؟ اینطوری نیست داداش بشیر. فقط یکم دستم خالیه. همش همینا رو میگی. 3 ماهه که اجاره خونه منو ندادی. داداش بشیر اگه یه هفته یا 10 روز بهم زمان بدی. دیگه فرصتی نمونده. تو مسئله یه حساب کتاب کسی با باباشم شوخی نمیکنه. واسه این 3 ماه بهت فرصت دادم، ولی دیگه بیشتر از این نمیتونم. داداش بشیر فقط یه هفته یا 10 روز. شرمندم عزیز، یا اجاره‌مو بده یا از خونه میندازم. داداش من اجاره رو بهتون میدم، قول میدم. فعلا فقط سر کار نمیرم. یکم دستم تنگه داداش، فقط همین. داداش وقتی به جای زنت میشینی تو خونه و غذا درست میکنی، خب معلومه کلی مشکل برات به وجود میاد. به هر حال من بهت 3 روز فرصت میدم. دیگه نگی که نگفت. فقط 3 روز. دخترم، داشتم فکر میکردم که بلال شوهرته. از روز اول اینقدر بد بود؟ اگه از اول میدونستم که باهاش ازدواج نمیکردم. ولی دخترم، بلال وقتی اینقدر دوست داشت و خونه مامان و باباشو به خاطر ترک کرد، چی شد که یهویی اینقدر آدم بدی شد؟ من بهتون گفتم بابا، درونش یه چهره دیگه بود که الان روبروم ظاهر شده. نکنه این تغییر رفتار بعد از بیکار شدنش ظاهر شده؟ این چیزا که از خیلی وقت پیش بود. فقط اینو بگم که انقدر این بار روانی زیاد بود که نمیتونم بیشتر از این تحمل کنم. سارا دخترم، این فشار یه طرفه بود یا از هر دو طرف؟ بابا به نظرم اون یواشکی به دیدن مامانش میرفت و وقتی دوباره برمیگشت خونه یه آدم دیگه شده بود. انگار مامانش گوشاشو پر کرده بود. دخترم، روزایی که تو می اومدی اینجا، مامان تو هم گوش تو رو پر می کرد. وقتی برمیگشتی خونت، تو می شدی یه آدم جدید دیگه. آها، اینجا دارین یه کارایی میکنین. مار تو آستینم پرورش دادم. آقا سهیل، میشه از اتاق بیای بیرون؟ من باهات کار دارم. بریم. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم، آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه شد داد، به همون قیمتی که تشنه های کربلا پرداخت کردن.
بابا مامان واسه شامم نمیاد. گلزار فقط ساکت باش، غذا تو بخور. اما بابا من عادت دارم همیشه با مامانم غذامو بخورم. پس این عادت تو تغییر بده. مامانت که همیشه نیست بهت غذا بده پسرم، خودت باید بخوری. ولی من برای مامانم هنوزم کوچیکم. آف گلزار خدای من، تو کوچیکی. خوشحال شدی؟ حالا غذا تو بخور. اما بابا مامان هر وقت جایی میرفت قبل از غذا میومد مگه نه؟ مامانت یه هفته دیگه میاد پیشت پسرم. 1 هفته؟ ولی شما گفتین که تا شب میاد. آره اون زمان اینطوری بود ولی الان دیگه اینطوری نیست. مامان خودش اینو گفت. اینجوری فکر کن. پس چرا نذاشتی من باهاش حرف بزنم؟ اون این همه مدت بدون من نمیتونه بمونه. گلزار اگه یه بار دیگه اسم مامان تو بیاری اون روی من بالا میاد. اون موقع همین غذا رو هم زهر مارت میکنم. گوش کن، دیگه تو این خونه دخالت‌های بیجایی تو رو تحمل نمی‌کنم. من دخالت بیجا نمی کنم. دارم خرابکاریای جنابالی رو درست می کنم. بهت گفتم که لازم نکرده. تو به کارای مردونت برس. این کارای زنونه رو بذار من حل کنم. خیلی بهت فرصت دادم ولی وقتی دختر دومی من از شوهرش جدا کردی دیگه نمیتونم ساکت بمونم. دختره خیره سر، اگه این دوتا دارن دعوا میکنن همش به خاطر توه. و خواهر مظلومه تویی. مؤدب صحبت کن، من خواهر بزرگترتم. من همیشه تلاش میکنم بهتون احترام بذارم ولی تو هم حد خودتو بدون. چی؟ همین که شنیدی. دست درد نکنه. اون ظالم میتونه هر ظلمی در حق جیگرگوشم بکنه. منم ساکت بمونم مثل ترسوها. شگفته اگه تو مادر خوبی بودی وقتی که دخترت میومد و بدیهای شوهرش رو میگفت اون آروم میکردی و میفرستادی خونش، ولی به جاش تو هیزم به آتیش دعواشون ریختی. من لعنت میفرستم به شوهری که مثل اون باشه. تو از روز اول از اون حمایت میکنی عزیزم و بیشتر از دخترات از دامادات دفاع میکنی، درسته؟ این کجای مردونگی؟ ای خدا، منو باش دارم با کی حرف منطقی میزنم؟ از این افسوس میخورم که دخترام هم عقل ندارن. ای کاش یه ذره عقل داشتن و واسه سر و سامون دادن زندگیشون از تو مشورت نمیخواستن. معذرت میخوام پسرم، بریم با هم غذا بخوریم. من گرسنم نیست. ولی اصلا لجبازی خوب نیست. تو نباید اینطوری کنی. من ازت معذرت خواهی کردم پسرم، تو نباید مثل ما باشی. من نمیخوام تو آدم لجبازی باشی پسرم. ولی بابا اول بذارین من با مامانم حرف بزنم. ولی گوشی مامانت خرابه. خودتون الان گفتین مامان بهتون زنگ زده بود. واقعا؟ من که اینو گفتم؟ حتما توهم زدی پسرم. فقط یه بار دیگه شاید جواب داد. باشه، خودت بهش زنگ بزن. چی شد؟ اون میگه که نمیتونم به مامانم زنگ بزنم، گوشیتون شارژ نداره. خب من که بهت گفتم پسرم. آره یه کاری میکنیم. اول غذا میخوریم، بعد من شیر خواهرتو درست میکنم، بعدش هم میریم با هم قصه میخونیم. واقعا؟ آره بریم.
شما واسه من تو تاریکی شکلک درست میکنین؟ شکلک؟ والا اونو که مامانت خیلی خوب بلد بود. من برات قصه میخونم پسرم. فقط قصه بلدم. قصه خوب میخونی؟ آره خیلی خوب، هرچی که تو دوست داشته باشی. ای بابا فراموش کردم، باید واسه خواهرت هم شیر درست میکردم. اگه الان بیداشه خونه رو میذاره رو سرش. بیا. آفرین. بابا جانم. بعد غذا قصه. باشه اول غذا تو بخور، ظرفا رو بشوریم، بعدش برات یه قصه خوب میگم. باشه؟ ای بابا برق چرا رفت؟ بابا بله من پسرم. خیلی میترسم. من دیگه نمیتونم واسه ترس تو کاری بکنم. میخوام واسه خواهرت شیر درست کنم. نمیدونم این وسایل رو کجا گذاشته. همیشه میگه همه چی تموم شده. امیدوارم یکم شیر اینجا داشته باشیم. اوه 2 تا قوطی. این خوبه. दिलों की इस भंवर में घूमती है जिंदगी देखता हूँ ख्वाब में बस झूमती है जिंदगी दुख सुख तो आते जाते हैं मैं दुख ही क्यों झेला हूँ पर्दों के पीछे एक आंगन है उस आंगन में अकेला हूँ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. گلزار پاشو پسرم برو تو اتاقت. پسرم امروز برای صبحونه هیچی نداری. یه روپی هم قرض نمیدم داداش. اسم تو لیست سیاه همه. اول بدهی 3 ماه پیش تو تصفیه کن، بعد هرچی دلت خواست ببر. این چه حرفیه که میزنی داداش؟ من مغازه دیگه ای که نمیتونم خرید کنم. ببین من التماست میکنم، فقط وسایلایی رو برمیدارم که واسه نهار بهش احتیاج دارم. پیش مغازه دار دیگه که نمیتونم برم. التماس میکنم لطفاً داداشم، فقط همین یه بار باشه. خیلی ممنونم ازت. فقط یه چند تا. ببخشید داداش. بابا مامان که این وقت صبح بیدار میشه، چرا امروز بیدار نشده؟ ولش کن، بذار استراحت کنه، وگرنه از خواب بیخواب میشه. بعدش هم که میدونی چی میشه. بگی صبحونتو بخور. بیا عزیزم، اینم صبحونه من و اینم چای. نوش جونت پسرم. بله اینو بگیر عزیزم، واسه خواهرت شیر درست کردم. اگه گرسنه‌اش شد بده بخوره. شبم گوشیمو شارژ میکنم تا به مامانت زنگ بزنی عزیزم. فعلا دیرم شده، باید برم برای مصاحبه کاری. کاری نداری؟ خداحافظ.
ای وای اینو فراموش کردم. بابا از دهن مونا داره کف بیرون میاد. چی شده؟ مونا مونا دخترم، مونا چت شده؟ بچه ها بیاین، صابونه حاضره. من گرسنم نیست. چرا؟ اتفاقی افتاده؟ نمیدونم، ولی احساس میکنم یه اتفاقی افتاده. اتفاق خیلی بد. آره بایدم احساس کنی. بالاخره شوهر و بچه ها و خونت رو ول کردی، درست نمیگم؟ به نظرم دانشگاه دیر شده. صبونتو بخور و برو. باشه میرم، ولی اون اشتباهی که کردی رو فقط خودت میتونی درست کنی. آقای دکتر. بله. شما به بچه چی دادین؟ من فقط دیشب بهش یه ذره شیر خشک دادم. از کدوم مارک شیر خشک استفاده کردی؟ ما همیشه از یه مارک شیر خشک استفاده میکنیم دکتر، ولی فکر کنم دیشب شیرش یکم فاسد بوده. نمیدونم یا تاریخش گذشته. شانس آوردین، اگه چند دقیقه دیگه دیرتر بچه رو میرسوندین جونشو از دست میداد. معدش مسموم شده بود. مسموم؟ بله. یعنی اون شیر دیشب؟ آره ممکنه، ولی شیر فاسد نمیتونه اینطوری تأثیر بذاره. حتما یه دلیل دیگه داره. فعلا حال دخترتون خیلی بحرانیه. شما فقط دعا کنید. در ضمن هزینه رو تو حسابداری پرداخت کنین لطفاً. آقای دکتر من هزینه رو پرداخت میکنم، فقط تو رو خدا دخترمون اجازه بدین، خواهش میکنم. ببینین آقا، ما همه یه تلاشمون رو میکنیم. شما فقط دعا کنین، نگران نباشین. انشالله خدا حالش رو خوب میکنه. با اجازهتون. بابا گلزار پسرم چرا گریه میکنی عزیزم؟ لطفاً به مامانم بگین بیاد. گلزار مامان سرش شلوغه، من که بهت گفتم عزیزم. ولی بابا شما بهش خبر بدید. اگه شما در مورد مونا بهش بگید کارشو ول میکنه و میاد اینجا. پسرم فعلا باید مونا رو نجات بدیم عزیزم. تو یه کاری بکن، همینجا بشین تا من برگردم. باید برم بیرون، زود برمیگردم. باشه پسرم؟ آفرین، بشین. دوستت دارم عزیزم، زود میام. باشه؟ آفرین. واقعا؟ حتما تعجب میکنی اگه بفهمی تو خونه من تا ساعت 4 صبح مهمونی بود. جالبه. همه دوستای قدیمیم اونجا بودن، یکیشونم جانمون. منظورم اینه که اونایی که با عابد ارتباط داشتن هیچ کدومشون نبودن. من دیگه میخوام برای خودم زندگی کنم و اگه تو بخوای میتونی به جمعمون اضافه بشی. با کی حرف میزنی؟ یه دقیقه گوشی، مامانم اومده. مامان دوستم تماس گرفته. اسمش چیه؟ آیشه، عنبر، شیزه، کدومش؟ یواشتر بگی مامان، چتون شده؟ اسمش رومیناست. اون روز طلاق من تو دفتر قاضی دیدمش. آها، گوشی رو بده به من. شما چه حرفی میخواین بهش بزنین؟ گفتم گوشی رو بده به من. مامان. سلام علیکم. سلام عرض شد. اسم من شکفته است. من مامان سارا. گوشی من
سرویس هدیه رونماییت عزیزم. امیدوارم ازش خوشت بیاد. امیدوارم همیشه پیشم زندگی کنه. بگیرش، مال خودت. اینم کادویی که برام گرفته بودی. خیلی خیلی ممنون از اینکه هدیه دادی و خیلی ممنون از شکستن اون قله‌ای که اون شب بهم دادی. داداش شکور. داداش شکور. همین امروز کلی خرید کردی و رفتی. دیگه نمیذارم چیز دیگه ای ببری. فهمیدی یا نه؟ داداش شکور، من به وسیله احتیاج ندارم. من فقط پول میخوام. فقط 15,000 روپیه. تو دیوونه شدی پسر؟ داداش شکور، بچم تو بیمارستانه. هر چی که هست من یه قرونم بهت نمیدم. خیلی شد. بالاخره منم باید خرج زندگیمو در بیارم. فعلا پول نقد ندارم. داداش ببین، فقط این موتور رو دارم. میتونم اونو برات امانت بذارم. گفتم که پول نقد ندارم. اگه اونو میفروشی پس حسابش جداست. چقدر میخری؟ 15,000 تا میخوای؟ همینقدر میخرم. فهمیدی؟ داداش ببین، من خودم 25,000 تا خریدم. تو میخوای ازم 15,000 تا بخری؟ از مجبوری من سوء استفاده نکن. باشه 16,000 تا میخرم و یه قرونم بیشتر از این بهت نمیدم. اگه میفروشی که خب، وگرنه از اینجا برو. باشه داداش، 16,000 میفروشم. سویچشو بگیر. حالا این مال خودته یا دزدی کردی؟ نه مال خودمه. اصلا فردا برات همه مدارکشو میارم. اول برو مدارکشو بیار، اون وقت من بهت پول میدم. بابا چرا در مورد مونا به مامان نمیگه؟ با مامان چرا بدون گفتن به ماما رو ول کرده؟ بابا گاهی میگه مامان شب میاد، ولی گاهی میگه یه هفته بعد میاد. عمو پسرم چیزی میخوای؟ عمو میتونم از گوشیتون به مامانم زنگ بزنم؟ اما مامانت کجاست؟ نمیدونم. شمارش رو بلدی؟ آره بلدم. باشه بیا زنگ بزن. آبجی سارا، گوشی داره زنگ میخوره، چرا جواب نمیدی؟ یه شماره ناشناسه. اگه مهم باشه خودش پیام میده. هر طور خودت میدونی. من دارم میرم. خداحافظ. خداحافظ. چی شد؟ جواب نداد؟ نه خیرم. این گوشیتون پیشتون باشه، ممنونم. من همینجا میشینم. یکم که گذشت دوباره بهش زنگ میزنم. باشه مشکلی نداره. سارا. بله مامان. دخترم برو حاضر شو. رومینا واسه دیدن تو کلی تدارک دیده عزیزم. یالا برو حاضر شو. مامان من اصلا حوصله ندارم. دخترم اینطوری نگو. به نظرم برو بیرون یه هوای تازه بخور. دوستاتو ببین. زندگی کردن که اینجوری نیست. تمام عمرت نمیتونی به خاطر اون احمق و بچه‌هاش گریه کنی. مامان شما کی با رومینا حرف زدین؟ امروز صبح باهاش حرف زدم. تو فراموش کردی؟ همین الان بهم زنگ زده بود. شما شماره رومینا رو هم گرفتین؟ خب معلومه که آره. خوبیه مامان تو همینه دیگه. از صداش خیلی زود میفهمم که چه جور آدمیه. و رومینا از یه خانواده خیلی محترمیه. تو حتما باید باهاش دوست باشی. یالا پاشو برو و ببینش. مامان پاشو بیا. آفرین. بیا دخترم بیا. دخترم برو بیرون که حال هوا یکم عوض بشه. با اینجور خونه نشستن افسردگی میگیری. نفست میگیره. برو. آفرین. برو زودتر حاضر شو.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. دخترم تو هنوز نرفتی؟ مامان کیف پولمو فراموش کردم. مجبور شدم دوباره برگردم. گوش کن. سارا رو دارم دیدن رومینا میفرستم. من گفتم که با همچین دخترایی دوستی کنه. این دختر سلیقه ماست، میدونی، طرز فکر شبیه خودمونه. دخترم اون بهمون کمک میکنه. باشه مامان، هر جوری که شما میگین درسته. من که از سر کار اومدم با هم حرف میزنیم. الان دیرم شده. باشه، خداحافظ عزیزم. الو افروز، بگو. الو داداش بلال، شما کجایین؟ منظور چی؟ من خیلی وقتی که پشت در خونه دارم زنگ میزنم ولی کسی در رو باز نمیکنه. آها، ما واسه تفریح اومده بودیم بیرون. بیرون تفریح؟ مگه امروز مصاحبه کاری نداشتین؟ مجبور شدم کنسلش کنم. آخه گلزار خیلی بی‌تابی میکرد امروز. آها، من فکر کردم وقتی شما نیستیم بیام اینجا و با بچه ها بازی کنم. گلزار حتما اذیتتون کرده، میتونم باهاش حرف بزنم؟ راستش من اومدم واسه بچه ها بخرم. گلزار پیش من نیست، پیش مناست. ما تا شب برمیگردیم. تو میتونی الان بری خونه. خیلی خوب، باشه، فعلا خداحافظ. باشه، خداحافظ. چند بار زنگ زدم ولی پسرم هیچکی جواب نمیده. باشه عمو، اشکالی نداره. عمو، یه شماره دیگه یادم اومد. باشه بگو. 0334 789 058. ولی پسرم این شماره درست نیست. پس حتما قبل از 8 عدد 6. خب تو مطمئنی؟ نه، ولی قبل از 8 4. مطمئنم که اون 4. آره این درسته. الو؟ الو، خاله افروز؟ سلام پسر عزیزم، کجایی؟ همین الان داشتم با بابات حرف میزدم. خاله، مامان کجاست؟ شما خبر دارین که حال مونا خیلی بد شده؟ من و بابامم تو بیمارستانیم. کدوم بیمارستان؟ باشه گلزار، تو گوش رو قطع کن، من میام. خیلی ممنونم. خواهش میکنم. ببخشید. بله افروز. داداش بلال، واقعا براتون متاسفم. شما منو غریبه دونستین و به من نگفتین. مونا تو بیمارستانه و شما از من پنهون کردین. واقعا انتظار نداشتم. راستش افروز، من دارم میام اونجا. من تو راهم. گلزار بهم گفت کدوم بیمارستان هستی. داداش یکم سریعتر. تو کجا رفته بودی؟ بهت که گفتم همینجا بمون عزیزم. بابا، چرا در مورد مونا به مامان نگفتین؟ به خاله افروزم نگفتین؟ چرا قایمش کردین؟ شما گفته بودین گوشی مامانم خرابه، ولی زنگ که میخوره. بریم عزیزم. بعد طلاق خیلی احساس عجیبی داشتم. همش تو خونه بودم. فکر میکردم زندگیم تموم شده. بعدش دوستام خبردار شدن. اونا به خاطر من یه سفر دوستانه ترتیب دادم. من خیلی بهشون گفتم نمیخوام برم سفر، ولی تو که میدونی دوستا به حرف آدم گوش نمیدن. وسایلمو جمع کردن و راه افتادیم. وای خدای من، اولین سفر عالی زندگیم بود.
چه حس و حالی. وقتی نشستم تو قطار احساس میکردم دوباره به زندگی برگشتم. حس کردم اولین باره دارم نفس میکشم. خیلی خوب بود. سارا، حواست پیش منه؟ آره. وقتی رسیدیم اونجا با یه دختری به اسم آمین آشنا شدم. خیلی خوش گذشت. 24 ساعت جوک میگفت و همه رو میخندون. اولش خیلی ازش بدم اومده بود چون احساس میکردم هدف جوکاش منم، ولی بعدم فهمیدم دارم الکی به خودم میگیرم، چون وقتی با قیافه دمق اونجا بشینم هر کسی بخواد میتونه منو مسخره کنه و کسی هم تلاش نمیکنه منو خوشحال کنه. سارا، واقعا داری به حرفای من گوش میدی؟ آره، گوش میدم. باشه، پاشو بریم، پاشو. اما ما که تازه اومدیم. خب اومدنمون چه فایده ای داره؟ من اینجا دارم با لیوان قاشق حرف میزنم، تو که جای دیگه ای هستی. نه رومینا، اینطوری نیست. من واقعا به حرفات گوش میدم. تو حتی حواست به خودت هم نیست، چطور حواست به من باشه؟ لیوان من نصفه شد، تو هنوز یه قلوب هم نخوردی. چی کار کنم رومینا؟ از اینکه پیش بچه‌ام نیستم خیلی ناراحتم. خونم خراب شده، بچه‌ام ازم جدا شدن. من چی کار کنم؟ کدوم خونه سارا؟ ها؟ خونه‌ای که هیچ وقت مال تو نبود؟ هر زنی آرزو داره یه خونه خوب داشته باشه، بچه‌هاش باشن، شوهرش باشه. فقط تو نیستی اینو میخوای. در واقع این زنه که خونه رو میسازه. بدون زن مرد حتی سلیقه خوردن و پوشیدن و بیرون رفتن هم نداره. همیشه توی گوش زن اینو میخونن که باید خونش رو بسازه و محدود به همونجا باشه، ولی مرد هم باید مسئولیت پذیر باشه و حواسش به زنش باشه. یعنی چی؟ همش دعوا را بندازه و فرداش هم پاشو با 100 ناز و ادا دوباره بره سر کارش، بعدش هم راحت طلاقش بده و از زندگیش بیرونش کنه. وقتی تو دلت چیزی باشه اینجوری بیقراری میکنی. واقعیتو بگو، با کدوم پسر تو کالج ارتباط داری؟ به من نگاه نکن، من از همه چیت خبر دارم. اگه کسی از همین الان بگو. آبجی سارا و داداش بلال سوال من. اونجا مونا داره بین مرگ و زندگی دست و پنجه نرم میکنه، ولی داداش بلال به آبجی هیچی نمیگه. خدایا نکرده اگه بمیره سر جنازش هم خبر نمیکنم. من اصلا نمیفهمم اینا تاوانه چه کاری رو از بچه ها میگیرن. تاوانه چه کاری رو میگیرن؟ रुख पे लिखी है बचपन कहानी, बहते हैं आंसू जैसे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.